وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز و گرامی، در خدمت شما هستیم از یکی دیگر از قسمت‌های برنامه رهنمود سنت و امید است در هر جایی که هستید در پناه حضرت ایزد متعال سبحانه و تعالی قرار داشته باشید و شب و روز خودتان را با یاد و با ذکر الله سبحانه و تعالی سپری کنید. در مورد تحلیل و تحریم که فقط حق الله سبحانه و تعالی است، در برنامه گذشته فقط ما بعضی از آیات و بعضی از روایات را مطرح کردیم که دلالت بر این میکرد که انسان باید تابع الله و پیامبر در تمام امور باشه و به خصوص در باب حلال و حرام. در این برنامه بعضی از آیات و روایات را ان شاء الله به خدمت شما عزیزان عرض خواهیم کرد که دلالت بر این میکند که حلال و حرام فقط خاصه الله هست و همچنین انسان حق ندارد که چیزی را که الله بر او حلال کرده آن را حرام کند یا حرام را که الله متعال بر او حرام قرار داده و منع کرده آن را برای خودش جایز بدانه و برای خودش حلال بکنه. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره مبارکه مائده آیت 87 می‌فرماید: یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین، لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم، حرام نکنید بر خود چیزی را که الله بر شما حلال کرده. یعنی یک انسان مسلمان حق ندارد که آنچه را که الله متعال سبحانه و تعالی برای او حلال کرده و آن را پاک و پاکیزه خوانده آن را برای خودش حرام بکند. این از حق انسان نیست. انسان باید عبد پروردگار باشه. یعنی اینکه عبد به این معنا که انسان در تمام امور، در تمام مسائل در پیشگاه خداوند متعال سبحانه و تعالی خودش را مطیع و فرمانبردار بداند، نه اینکه خودش را در برابر الله سبحانه و تعالی متکبر کند و تکبر بکند در مقابل الله سبحانه و تعالی و خودش را در امور حلال و حرام صاحب نظر معرفی بکند و خودش را صاحب نظر بداند که من حق دارم چیزی را بر خودم حلال کنم یا حق دارم که بر خودم چیزی را حرام کنم و این از آزادی من است. این کلن اشتباهه. الله متعال میگه: یا ایها الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدین. از حد خودتان نگذرید. الله متعال انسانهای از حد گذرنده را دوست ندارد. چیزی را که الله برای تو گفته حلاله بگو حلاله. چرا بر خودت حرام میکنی؟ ما بعضی از مسائل حلالی را داریم در شریعت اسلامی که یک عده به نام تقرب به الله، به نام رسیدن به الله، به نام راهی که انسان را به مقصد میرساند، میآیند چیکار میکنند؟ این حلال و این پاکیزه‌ای که الله بر خودشان حلال کرده آن را حرام میکنند.
یادم آمد از حدیثی که 3 نفر آمدن در نزد ازواج مطهرات و از عبادت پیامبر علیه السلام پرسان کردند. ازواج مطهرات رضی الله عنهن برای ایشان توضیح دادند که رسول الله علیه السلام شب این گونه عبادت میکنن، روز این گونه عبادت میکنن، این کارو میکنن، این کارو میکنن. اینها فکر کردن در نزد خودشان، گفتن والله این خوب پیامبر است، خداوند متعال گناهانشان را آمرزیده. الله متعال گفته که الله گناهان ما قبل و ما بعد تو را بخشیده، تو گناهی نداری، پیامبر گناهی نداره که این گونه عبادت میکنن. ما باید از پیامبر بیشتر عبادت بکنیم. یکی گفت که من دیگه شبها نمیخوابم، کل شبها را عبادت میکنم. یکی دیگه گفت که من دیگه با همسرم همبستری نمیکنم، از زنها دوری میکنم. یکی دیگه آمد گفت که من کل روزها را روزه میگیرم، دیگه اصلا در روزها چیزی نمیخورم. وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم خبر شدن، گفتن که این را بدانید که من از شما از الله بیشتر میترسم. بعد فرمودن که با زنها هم خوابی میکنم، قسمتی از شب را میخوابم، قسمتی را بیدار میمانم، روزی را روزه میگیرم، روزی را میخورم. بعد فرمودن فمن رغب عن سنتی فلیس منی، هر کس از سنت من سرپیچی کند از من نیست. کسی حق ندارد که خواب را که الله بر او حلال کرده آن را بر خود کلا حرام بکنه. کسی حق ندارد که ازدواجی که الله متعال بر او حلال کرده آن را بر خود حرام بکنه و بگه دیگه من زن نمیخواهم و زن نمیکنم و با زنان همخوابی نمیکنم. این از حق انسان نیست. شریعت اسلامی بر اساس یک منهج و بر اساس یک روش خاص آمده و انسان باید بر اساس آن همان روان باشه. این گونه نمی شود که انسان از پیش خود هر چی را خواسته باشد حلال کند و هر چی را خواسته باشد حرام کند. حتی در مورد پیامبر علیه السلام الله متعال به پیامبرش چی میگه صلی الله علیه و سلم؟ الله متعال سبحانه و تعالی در سوره مبارکه تحریم برای پیامبر میگه یا ایها النبی، ای پیامبر، لم تحرم ما احل الله لك، چرا چیزی را که خدا بر تو حلال کرده بر خودت حرام میکنی؟ چرا؟ یعنی این حق برای احدی نیست که چیزی را که الله حلال کرده برای خودش حرام بکنه. البته این بحث را داشته باشید که رسول الله صلی الله علیه و سلم یک سری چیزها را برای ما حرام کردن یا حلال نمودن که در قرآن کریم در مورد آنها حرف زده نشده. این آیه با اونها در تعارض نیست، به خاطر اینکه الله متعال قبلا چیزی را حلال کرده، پیامبر علیه السلام از اون دوری کردن. الله اون چیز را میگه، برای پیامبر نمیگه که تو چرا از پیش خود یک چیزی رو گفتی. نه، برای پیامبر میگه که ای پیامبر، چیزی را که تو الله بر تو حلال کرده چرا خودت بر خودت حرام میکنی؟ این حق احدی نیست که این کار را انجام بده، بلکه باید آنچه را که الله بر او حلال کرده بگه حلال، آنچه را که الله بر او حرام کرده بگه حرام. در مورد پیامبر الله این گونه میگه یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك، آیت اول سوره مبارکه تحریم. و همچنین الله سبحانه و تعالی در جای دیگر در سوره مبارکه اعراف آیت 157 میفرماید الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجیل. از پیامبر میگه صلی الله علیه و سلم، از جمله صفات پیامبر چیه؟ یأمرهم بالمعروف، امر میکند و دستور میدهد به کارهای نیک، و ینهاهم عن المنکر، و آنها را از کارهای منکر و از کارهای زشت و پلید دور می‌دارد، منع می‌کند. و یحل لهم الطیبات، و چیزهای پاکیزه و پاک را بر آنها حلال می‌کند. و یحرم علیهم الخبائث، و چیزهای خبیث و چیزهای پلید و چیزهای نجس را پیامبر چیکار میکنه؟ بر اونها حرام میکنه. چون پیامبر
صلی الله علیه و سلم گفتیم که مفسر قرآن هستند و بیان کننده قرآن هستند و برای انسانها معرفی میکنند که چی چیزی برای شما حلال است و چی چیزی برای شما حرام است. یک عده انسانهایی که حقیقتاً مجهول الهویه هستند و خودشان را اهل قرآن میگویند ما سنت را قبول نداریم، آنچه که در قرآن آمده حلال همان حلاله و آنچه که در قرآن نیامده حلال اون برای ما حرامه، یا آنچه که قرآن گفته حرام حرامه. ولی این آیه قرآن کلا رد بر اونهاست که پیامبر علیه السلام هم چیزهایی را از جانب پروردگار متعال الله در مورد پیامبر میگه و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. پیامبر چیزی از پیش خود و از هوا و خواهشات نفسانی خود نمیگوید. بناهن رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی چیزی را حرام کنن مثل این است که الله اون را حرام کرده. چنانچه الله متعال در سوره مبارکه نساء در مورد اطاعت و فرمانبرداری پیامبر چی میگه؟ میگه من یطع الرسول فقط اطاع الله. هر کس اطاعت پیامبر را بکنه به تحقیق و بدون شک و بدون هیچ شک الله را اطاعت کرده و چیزی را که پیامبر حرام بکنه همانا مثل این است که الله آن را حرام کرده و چیزی را که پیامبر صلی الله علیه و سلم حلال بکنن مثل این است که الله متعال گفته آن حلال است. ولی این عده از مردم حقیقتا این بیچاره ها درمانده اند از قرآن. ما گفتیم که در مورد تحلیل و تحریم متاسفانه افراط و تفریط وجود دارد. تفریط این است که پیامبر را بزنیم کنار، بگین پیامبر نمیتونه چیزی را حرام بکنه یا نمیتونه چیزی را حلال بکنه. و دقیقاً رسول الله صلی الله علیه و سلم با علمی که پروردگار به ایشان داده بود این صحنه و این وضعیت امروزی را برای ما به تصویر کشیدند. در حدیثی که امام ابی داود رحمه الله در سنن خود روایت می کند، حدیث شماره 4604 می فرماید که رسول الله علیه السلام فرمودند الا ان اوتیت الکتاب، برای من بدانید و آگاه باشید برای من کتاب داده شده، یعنی قرآن، و مثله معه، و مثل قرآن همرایش، یعنی سنت پیامبر، یعنی حکمتی که قرآن کریم در موردش میگه حکمت، و یعلمهم الکتاب و الحکمه، الله در مورد پیامبر میگه برای امت خود و برای مؤمنین کتاب را تعلیم میده و حکمت را تعلیم میده. حکمت یعنی سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم. پیامبر میفرمایند الا ان اوتیت الکتاب و مثله معه الا یوشک رجل شبعان علی اریکته یقول، میگن که به زودی کسانی میآید که مردی میآید که بر اریکه خود تکیه زده هست و چی میگه؟ علیکم بهذا القرآن، فقط قرآن را بگیرید، فما وجدتم فیه من حلال فاحلوه، هر چیزی که در قرآن گفته حلاله آن را حلال بدانید، و ما وجدتم فیه من حرام فحرموه، و آنچه که قرآن گفته حرامه آن را حرام بگیرید، یعنی سنت را بگذارید کنار، فقط قرآن را بگیرید. همان طائفه‌ای که امروز حقیقتاً به اونها میگن قرآنیون که اینها خیلی ها از قرآن بدورند. اگر از قرآن بدور نمی بودن آیت 157 برایشان کافی بود که الله سبحانه و تعالی میفرماید و یحل لهم الطیبات و یحرم علیهم الخبائث. این سخن در مورد الله نیست، در مورد پیامبر الله است صلی الله علیه و سلم. بنابراین این مردم، این گروه و این طائفه گمراه و این طائفه‌ای که از حق بدورند، پیامبر صلی الله علیه و سلم اینها را پیش بینی کرده بودند و فرموده بودند که طائفه در آخر الزمان و طائفه به زودی خواهند آمد که خواهند گفت فقط در قرآن آنچه که حلال باشه حلاله و آنچه که حرام باشه حرامه، و سنت پیامبر و حکمتی که قرآن کریم در موردش میگه حکمت، آن را میزنند به دیوار و قبول نمی کنند. چرا؟ علتش چی هست؟
علتش اینه که اگر اینها به قرآن کریم و به سنت پیامبر مراجعه کنند و سنت پیامبر را بگیرند، لابد تفسیر قرآن را باید از سنت پیامبر بگیرند. و بعضی از مسائلی که در قرآن کریم و بعضی از چیزهایی که در قرآن کریم حلال نشده، در موردش سکوت شده و در سنت آن حرام شده، یا در قرآن کریم در مورد تحریم یک شی سکوت شده و در سنت آمده گفته حلال یا حرام، اینها خودشان را از زیر این بار میکشن بیرون و خودشان را لجام گسیخته میکنند. یعنی هر چی که دلشان خواست تصمیم میگیرن، هر طوری که خواسته باشن آیات قرآن را تفسیر میکنن، نه به سنت پیامبر توجه دارن، نه به شاگردان پیامبر توجه دارن، نه هم میگویند که ما توجهی به این مسائل داریم، نه سنت را به رسمیت میشناسن، ائمه حدیث را دشنام میدهند، کتب حدیثی را زیر سوال میبرند، کتب حدیثی را دشنام میدهند، به احادیث توجهی ندارند. اما جالب این است که همین افراد که به راویان اسلام، به کسانی که سنت را روایت کردند، همین کسان بودند که قرآن را برای من و تو رساندند. همان پیامبری که کلامش را قبول نداری، همان پیامبر قرآن را برای من و تو تبلیغ کرده و اعلان کرده. و همین قرآن تأکید میکنه که از پیامبر اطاعت کنین. همین قرآن تأکید میکنه که پیامبر چیزی را حلال میکنه و چیزی را حرام میکنه. و چرا که پیامبر زیر فرمان و دستور و زیر نظر الله متعال هست. پیامبر چیزی از پیش خود نمیگه. ولو تقول علینا بعد الاقاویل لاخذنا منه بالیمین ثم لقطعنا منه الوتین. الله میگه اگر پیامبر چیزی از پیش خود برای ما بگه، برای ما ببنده، برای ما دروغ بگه، دست راستش را گرفته و رگ گردنش را میزنیم. لقطعنا منه الوتین. الله با کسی شوخی نداره. پیامبر از پیش خود چیزی نمیگه صلی الله علیه و سلم. بناهن سنت پیامبر مورد تایید قرآن هست و آنچه که در سنت آمده حلال حلاله و آنچه که در سنت آمده حرام حرامه. و هر کسی که در میان اینها تفریق ایجاد میکنه و میگه این را قبول دارم این را قبول ندارم، حقیقتا مثل همان یهود است که الله متعال در مورد یهود میگه افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض. آیا به جزئی از کتاب، به بعضی از کتاب و به پاره‌ای از کتاب تورات ایمان می آورید و پاره دیگر را انکار میکنید، تکفیر میکنید، کافر میشوید به آن؟ اهل اسلام به سنت پیامبر ایمان دارند، کلام پیامبره، و به قرآن کریم هم ایمان دارند. آنچه که گفت حلال حلاله، آنچه که گفت حرام حرامه. اجازه بدین که یک میان برنامه را ببینیم. بعد از میان برنامه موضوع اخیر را که در مورد تحلیل و تحریم است را ان شاء الله در خدمت شما عزیزان بیان خواهم کرد. أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. آیا الله برای بنده اش کافی و کارساز نیست و آنان تو را از غیر الله می ترسانند و هر کس که الله گمراهش کند هیچ هدایتگری ندارد. با عرض سلام مجدد به خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی، در خدمت شما هستیم از ادامه برنامه راهنمود سنت که پیرامون تحلیل و تحریم صحبت می کردیم و حلال نمودن و حرام نمودن. الله متعال سبحانه و تعالی در سوره مبارکه نحل آیت 116 می فرماید ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب. الله می فرماید نگویید آنچه که به زبانتان روان میشه، آنچه که به زبانتان میآید دروغ بگویید. هذا حلال و هذا حرام. این حلال است و این حرام است. این گونه نگویید. الله میگه این گونه نگویید. لتفتروا علی الله الكذب، تا این که شما بر الله دروغ ببندید. از دروغ بر الله بگویید که الله گفته این حلاله، الله گفته این حرامه، الله گفته این فلانه، الله گفته این فلانه.
به همین واسطه هست که بینندگان عزیز علمای اسلام در باب تحلیل و تحریم خیلی جدی هستند. تا چیزی به صراحت نیامده باشه نمیگن حلاله و نمیگن حرامه، چون آیه قرآن صریحا میگه ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب. شما از پیش خود نگویید چیزی را از دروغ هذا حلال و هذا حرام. آیت 116 سوره مبارکه نحل. اجازه بدین که به یک حدیث اشاره بکنیم و برنامه ایمان را تمام بکنیم. حدیث از عدی ابن حاتم است رضی الله تعالی عنه. ایشان میفرماید که اتیت النبی صلی الله علیه و سلم و فی عنق صلیب من ذهب. میگه من آمدم به نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم در حالی که در گردن من، از اهل کتاب بود ایشان، در گردن من صلیبی از طلاه بود. فقال گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم یا عدی اطرح هذا الوثن من عنقك، این بت رو از گردنت بینداز پایین. فطرحته، میگه منم انداختم. حضرت عدی ابن حاتم رضی الله تعالی عنه میگوید منم انداختم. فانتهیت الیه و هو یقرا، میرفتم به سوی پیامبر علیه السلام، نزدیک پیامبر شدم و پیش پیامبر رسیدم، دیدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم سوره براءه یا سوره توبه را میخواند. فقرأ هذه الآیه، پیامبر علیه السلام این آیه را خواندن. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، آیت 31 سوره مبارکه توبه. میگه که به این آیه پیامبر علیه السلام رسیده بودن و میخواندن که اتخذوا، گرفتن یهود، احبارهم و رهبانهم، علمایشان را و رهبانی های خود را و رهبانهایشان را، اربابا من دون الله، اختیارداران غیر از الله، معبودان غیر از الله، ربهای غیر از الله متعال. آیت 31 سوره مبارکه توبه. حتی فرغ منها، میگه تا این که رسول الله صلی الله علیه و سلم از این تمام شدن، از تلاوتشان تمام شدن. فقلت، میگه من گفتم انا لسنا نعبدهم، این آیه قرآن میگه که اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. میگه ما به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتم یا رسول الله، ما خو اهل کتاب هستم، ما اونها را عبادت نمی کردیم. آیه قرآن میگه اونها را عبادت میکردن، اونها را رب میشناختن، ما خو اونها را عبادت نمی کردیم و رب نمیشناختیم، به عنوان معبود اونها را قبول نداشتیم. چگونه است این آیه قرآن؟ فقال، گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم الیس یحرمون ما احل الله فتحرمونه، آیا نبودن که، آیا اینها این گونه نبودن، این رهبانها و احبارها که آنچی را که الله به شما حرام کرده آنها به شما حرام میکردن و شما هم حرام میدانستید؟ چیزی را که الله گفته بود حلال، این رهبانها و این علمای شما گفتن که حرام، شما هم قبول کردید حرام. آیا این گونه نبوده؟ و یحلون ما حرم الله فتستحلونه، و به شما حلال میکردن آنچه را که الله متعال حرام کرده و شما آن را حلال میدانستید. آیا این گونه هست یا نه؟ گویا رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت عدی ابن حاتم رضی الله عنه میگن که ای عدی، آیا وقتی که تو اهل کتاب بودی، مادامی که رهبانها و احبارها، علما و عابدان و کسانی که در صومعه ها بودن عبادت میکردند، آیا اینها اگر چیزی را که الله حلال کرده بود حرام میکردند، شما حرام میگفتید یا نه؟ و چیزی را که الله حرام کرده بود اونها میگفتن حلال، شما حلال میگفتید یا نه؟ حلال میدانستید یا نه؟ قلت بلا. عدی ابن حاتم میگوید به رسول الله گفتم بله یا رسول خدا، درسته، همین گونه بود. چیزی را که اونها به ما میگفتن حلال، ما حلال میدانستیم، در حالی که الله به اون حرام میگفت. چیزی را که الله گفته بود حرام، اونها میگفتن حلال، ما اون را حلال میدانستیم. قال، گفت پیامبر صلی الله علیه و سلم فتلک عبادتهم، پس این عبادتشان است، عبادت دیگه. پس ای بیننده ای عزیز، این حدیث در معجم الکبیر طبرانی آمده، البته با الفاظ دیگری در بقیه کتب حدیثی هم موجوده. حدیث صحیح است. و آنچه که مورد نظر می باشه اینه که اگر ما چیزی را که الله حلال گفته آن را حرام بگیم به خاطر کلام یک نفر دیگر، اگر یک چیزی که الله اون را حرام گفته ما حلال بگوییم به خاطر که فلانی گفته،
به خاطر که فلانی در موردش درفشانی کرده و بدبخت شده، روسیا شده و شما را هم میخواد بدبخت روسیا بکنه و ما هم حرفش را قبول کردیم، حقیقتا این به مثابه عبادت اون شخص است. طبق که این حدیث برای ما مشخص میکنه و طبق که آیه قرآن برای ما مشخص میکنه، این به مثابه عبادت اون نفره. گویا این که ما او را عبادت کردیم. چرا؟ به خاطر که حلال و حرام فقط الله است که آن را حلال میکند یا حرام میکند و یا رسول الله صلی الله علیه و سلم با علمی از جانب الله حلال میکنند یا حرام میکنند. کسی دیگر حق تحلیل و تحریم را ندارد، هر کسی که میخواد باشه. این قاعده کلی را پیشتان بگیرید. هر کسی که میخواد باشه، اگر خداوند متعال چیزی را حلال گفت اون به شما حرام گفت و شما اون را قبول کردید، نعوذ بالله مثل این است که او را عبادت کردید و خلاف آن و عکس آن. به هر حال بینندگان عزیز و گرامی، در این قسمت هم بحث را در اینجا تمام میکنیم و همه شما را به الله پاک بی همتا میسپارم تا قسمت بعدی که از موضوع جدید در خدمت شما خواهم بود. همه شما عزیزان را به الله پاک بی همتا میسپارم. الله سبحانه و تعالی یار و مددگار همه من و شما باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.